ابر بامن کارمون مشت تازم میبارد ابر بامن کابل موج سبز میکارد کوی و برزن میکارد موج سبز میکارد کوی و برزن میکارد مشت تازم میبارد ابر بامن کابل مشت تازم میبارد ابر بامن کابل موج سبز میکارد کوی و برزن میکارد موج سبز میکارد کوی و برزن میکارد چشم تر دارد سبز بال و پر دارد ابر و چشم تر دارد سبز بال و پر دارد نزهت دیگر دارد سر و سوسن دارد. حاضرین محترم، بینندگان عزیز، اولتر از همه سلامای خود و دست اندرکاران این برنامه را که به ابتکار محترم کریم نجیمی و توسط گروه هنری آریانا به همکاری انجمن افغانان هرو و همکاری محترم نادر بیریا و به کمک مولی میلیونیم اوارد مدیکل فاندیشن در لندن تهیه و تدارک کردیده است خدمتتان تقدیم نمایم. در ثانی از تشریف آوری همه شما قلبا متشکرم. امید است لحظاتی را که در این شب هنر با موثر شبی باشد فراموش نشدنی برای همه‌تان. دوستان گرامی، براندازی چنین محافل ما را در نزدیک شدن با هم و ارتقا و رشد فرهنگ و هنر مردم کشور عزیز ما به دور از میهن یاری می‌رساند. پس بر ماست تا از تجارب هم بیاموزیم و دست به دست هم این اندوخته‌ها را به نسل‌های فردای خود تسلیم نماییم. هم میهنم هرگاه هر یکی به نحو گلبته در سرزمین فرهنگ و هنر کشور خود غرس نماییم می شود گلستان. آره، این به دست من و دوست از ماست و بر ماست. با غربال آبی نمی شود بار. باید آب دلسوزانه در این گلستان رسانی. ابری شد و ترنم باران را در این کشتزار تشنه لب به تماشا نشست. و با این هنر و فرهنگ که از اجداد ما برای ما دست به دست هم رسیده، سیمای مردم خود را تصویر کشیم زیبا چون مردم ما آینه تمام نمای فرهنگ و هنر ماست. دیوار تفاوت‌ها را بشکنیم و جای آن نهال عشق و مهر و باور را بنشانیم. دیوار بلند از جدایی ها را، تاریک شبای بی صدایی ها را با وصلت دلها شکنیم دیوارش. صبح بدمد بانگ رسایی ها را. هنر با هنرمند است و آفتاب مهر را طلوع است از دستان بزرگ هنرمند که تاریکی ها را روشنی می بخشد و نور و می نماید زشت را از زیبا و بدی را از نیکی. حاضرین محترم، اکنون محترم کریم نجیمی هنرمند سینما و تئاتر کشور پارچه شعر بلند از محترم بیرنگ کودامنی شاعر محبوب و مشهور کشور ما به نام کابل نامه را به خوانش میگیرند که در آغاز این شعر
درامه سمبولیکی را تقدیم شما خواهم نمود. البته به همکاری محمد الهام ابوی و احمد شکیب نجمی که در قسمت نواختن پیانو محترم احمد شکیب سایز با ایشان همکاری خواهد نمود. به افتخار همه‌شان.
مادر بخوان چی را؟ کابل نامه را. کابل نامه؟ من در اینجا دل مرا در کوچه های کابل است. در زبانم نام او در لب نوای کابل است. ای مسافر، در گذاری در شهر من کل قدم آیسته تر ماتم سرای کابل است. آشنا را گر نظر افتد به کاخ و کوچه‌اش زیر لب گوید خدایا کجای کابل است. ای خداوند تو می باشی لطیف و غمخوار، لطف تو جای دیگر فقط برای کابل است. مادر رستم نمی باشد سزاوار ستم، آنچه را دیدی صدا خود ناصدای کابل است. دست یزدان بایدش تا مشکلش آسان شود. دست اهریمن کجا مشکل کشای کابل است. از میان زندگان یک تن نیابی شادمان، آنکه را ماتم نباشد مرده های کابل است. آنکه خونشان بریزارد سپهر کینه‌جو، عاشقان و عارفان با وفای کابل است. آنکه بیش از مرگ میرد بی طبیب و بی پزشک، طفل بیمار یتیم بی دوای کابل است. صبح دمها می کشاند مشک خالی را به دوش، آب را در خواب اگر بیند سقای کابل است. بایدش دادن رهایی از تباهی از فنا، چون بقای من بقای تو بقای کابل است. برگذرد آن سپیدار بلند نازنین، همچو دست بر شده اندر دهای کابل است. خون مظلومان بریزد این یزید و آن مزید، یا حسین و یا حسن این کربلای کابل است. آسمانش بی سخاوت، آسمایی بی غرور، آنکه بودی کت خدا اینک گدای کابل است. از پل مستان نمی خیزد صدای مستان، اشک و حسرت آه و ناله آشنای کابل است. شهر آرام، باغ بالا، ده دانا، 40 ستون، لحظه لحظه اشک جاری زیر پای
کابل است. کو غبارش، کو خلیلی، حضرت شاهد چه شد؟ اشعری را در لحد بر سر هوای کابل است. کوچه بارانه را باران نمی آید دیگر، پیرهن چرکین کنون خواجه صفای کابل است. جوی شیرش، جوی خون و نوحگر با راه حساب، غارت و کشتار و وحشت در سرای کابل است. یک خراباتی نیابی در خراباتش دگر، پیش از محشر ببین روز جزای کابل است. قامت پیر بلند مهربانش هم شده، حیدری ابلیس را بر تن طبای کابل است. کوچه آهنگرانش کاوه را افیاد بود، پادشاه او ضحاک و اشتهای کابل است. خون ببارد دیده دریای کابل، ای خدا دیده بکشا، در میان خون شنای کابل است. از گذرگاهش گذر دارد سپاه اجنبی، زیر پای دشمنان تخت و زپای کابل است. این مسلمان بگذرد نیمی کند اندو گذر، از کنارش بسته درب سینمای کابل است. روزگارش تیره‌تر شد از جهاد و از جدل، روزگارش تیره‌تر شد از جهاد و از جدل. رستخیز دیگر حاجت روای کابل است. گر خدا یک روز از روی غضب روی زمین، گر خدا یک روز از روی غضب روی زمین، خون عالم را بریزد، خونبهای کابل است.